سلام بچه ها، من کیانم. این اولین ویدیوی پیج منه. قراره با هم دیگه کلی دیلی ولاگ داشته باشیم و اینکه خیلی وقت بود دلم میخواست که ویدیو درست بکنم، ویدیو بذارم، ولی اینکه هی عقب مینداختم. حالا امیدوارم بتونم این دیلی ولاگ رو تا آخرش ببرم و درست کنم و آپلودش کنم. و اینکه دیگه چی؟ دیگه همین دیگه، قراره با هم دیگه باشیم، با هم دیگه بیشتر آشنا بشیم و اینکه کلی خوش بگذرونیم. امروز میخوام یکم خونه رو تمیز کنم، به معنای واقعی خونه رو کثافت برداشته، و اینکه یکم جارو پارو بکنم. بعد دیگه چی کار باید بکنم؟ آهان، میخوام برم یه سر بیرون. خیلی وقت بیرون نرفتم، بیرون رفتم چرا دروغ بگم، ولی اینکه خیلی وقت تنهایی بیرون نرفتم. میخوام امروز اگه بشه تنهایی برم بیرون، همین اطراف خونم و یکم راه برم. یه کتاب فروشی هستش، میخوام برم اونجا یه سر بزنم. میخوام برم یه قهوه بگیرم، قهوه بخورم. و اینکه چند روزم هست دلم خیلی کروسان خوبی میخواد. اگه پیدا بکنم کروسانم بگیرم با قهوهم بخورم. و از اون کتاب فروشی هم میخوام چند تا چیز ریز میز باحال اگه دیدم بگیرم، بعد میارم بهتون نشونش میدم. و اینکه آهان، یه سری هم باید ویدیو امروز ضبط بکنم که در رابطه با کارمه. حالا این برنامه کل روز منه و اینکه امیدوارم بتونم همشو انجام بدم. و فعلا بالاخره تموم شد. خونه رو گردگیری کردم، جارو کردم و اینکه همین الان بیرون دیدم خیلی گرمه. الان نمیرم بیرون، طرفای ساعت 5 میرم که تا ساعت 6 اینطور هم برگردم. و اینکه همین دیگه، الان میرم میگم تو یوتیوب میچرخم. شبم آخر شب، یعنی ساعت 8-9 ویدیو اینا میگیرم. قرار بود برای کارم ویدیو ضبط کنم، اون موقع ویدیو میگیرم. هلو بای، هلو بای. فعلا هلو مامی، چطوری؟ اینجا خبر؟ جات خالی. مامان خیلی صدات بد میاد، یه جا وایسا. مامان الان چرا صدات خوب شد؟ چه خبر؟ چه میکنی؟
قبل از بیرون هر کسی برم بیرون گفتم یه دونه نودل بخورم، چون گرسنه برم بیرون واقعا خریدهای خوراکی خیلی هیجانی انجام میدم و بعدش پشیمون میشم. اینو بخورم بعد حاضرشم برم. البته لکه زدم ولی نشستم دیگه رو که اصلا لکتم نزدم. سلام علیکم، چطورین؟ به ولاگ جدید خوش اومدین. این ولاگ قراره که یه چیز میکس و جدیدی باشه. من آماده شدم دارم میرم دیگه. دوربین رو نمیبرم بیرون چون تنها دارم میرم، پیادم هستم، میترسم دوربین رو ببرم. بعد اگه تونستم با گوشی خودم ویدیو میگیرم. در صورت البته گوشی من کیفیت خیلی خوبی نداره، یه گوشی سامسونگ معمولیه، ویدیوهامو من با دوربین میگیرم. بعد اینکه باز اگه نور خوب بود و اینا ویدیو میگیرم با گوشیم که بعداً توی ادیت بچسبونم به ویدیوهایی توی دوربین. فعلا خدا کنه چیزای خوشگل مشکل پیدا کنم بخرم بیارم به شما هم نشون بدم. خدافظ. من رفتم و برگشتم، رندوم ترین خریدهای ممکن رو انجام دادم، یعنی هیچ کدوم به هیچ کدوم ربطی نداشت. یه قهوه گرفتم، بیایم بهتون نشون بدم چیه گرفتم. کروسان، امیدوارم خوشمزه باشه. گو خیلی تازه است، نمیدونم واقعا تازه باشه. دویدم به شست پام رسیدم. شعره بر بچه هم خریدم باشون بازی کنم. دیگه چی خریدم؟ آها بهتون بگم، یه دونه اینو گرفتم، زیر لیوانیه، ولی اینکه من اینو گرفتم اینا رو که بچسبونم به دیوارم، حالا چجوری نمیدونم. اینو گرفتم و مشکلم دیگه چی. پریشب دست من بریدم، خیلی بد بریدم از این چسبای فانتزی و چسب نداشتم. من روز از این کتاب فروشیه، از این چسب فانتزی ها گرفتم. بذار این بزنم ببینم کیفیتش چجوریه. امیدوارم خوب باشه. خوشگل. چی گرفتم؟ آها از این گیره ها گرفتم، گیره کاغذ ساده شو گرفتم، رنگشو نگرفتم. همین بشینم قهوه و کروسانم بخورم. خیلی گشنمه چون تو خیابون حالم داشت بد میشد، فشارم افتاده بود.
تازه نیست، طعم کره هم نمیده. بچه ها من همه ویدیو رو گرفتم، خیلی خسته شدم، فکر کنم نزدیک 2 ساعت طول کشید. و اینکه بذاری اینجا رو بهتون نشون بدم، ببینین چه خبره. نمیدونم افتاد یا نه، خودم ندیدم چی نشون دادم. و اینکه همین دیگه، تو ولاگ بعدی میبینمتون.